به نظرتون بزرگترین گنج ایران کدوم گنجه؟ تا به حال از خودتون پرسیدید که این گنج باید به چه دوره‌ای تعلق داشته باشه؟ آیا گنج کوروش بزرگه؟ گنج داریوش؟ یا شاید گنج خسرو انوشیروان ساسانی؟ کدومشون؟ جواب این سوال بستگی به این داره که شما از چه زاویه‌ای میخواید به این سوال جواب بدید. آیا دنبال بزرگترین جواهر ایرانید یا دنبال بزرگترین آثار باستانی میگردید؟ آیا میزان طلا و نقره و فلزات گرانبها رو باید ملاک قرار بدیم یا حجم و تعداد آثار رو یا حتی خاص بودن و قدیمی تر بودنش؟ کافیه یکم سرچ یا تحقیق توی اینترنت بکنیم تا به عناوین مختلفی برسیم. اما بی تردید یکی از رازآلودترین جوابها گنج گمشده دارای دارایان، شاه شاهان، خسرو ایران، داریوش بزرگه. گنج گمشده‌ای در دل تاریخ. بعضیا البته معتقدن گنجینه داریوش سوم، آخرین پادشاه هخامنشیان، اگر هنوز وجود داشته باشه بی تردید میتونه یکی از بزرگترین و مهمترین و با ارزشترین گنج‌های دنیای باستان باشه. بر طبق افسانه ها گنج داریوش سوم به دستور شخص شاه در میانه جنگ با مقدونیان برای اینکه به دست افراد ناپاک نیفته در جایی مخفی شد. در افسانه ها و داستان ها اومده که به خواست اهورامزدا و دعای مغان کوهی شکافته شد و این گنج در دل اون کوه به امانت سپرده شد تا به دست شخصی در آینده برسد که فره ایزدی و شکوه هورمزدی داشته باشد. اما به نظر شما در این کهنه سرباز زمین، ایران 10,000 ساله که مهد تمدن‌های بزرگ و شگفت‌انگیزی از جیرفت و شهر سوخته تا ماد و اورارتو و ایلام و کاسی و غیره بوده، تنها گنج بزرگ گنج هخامنشیان بوده؟ پس مابقیه تاریخ چی؟ ما تو این ویدیو قراره از یه سری از این گنج ها صحبت کنیم. گنج های گم شده ای که نه به دست شکارچیان گنج و باستان شناسان بلکه در موقعیت های تصادفی و در مکان های عجیب و غریب دم دستی کشف شده. باورتون نمیشه جاهایی که شاید هزاران سال در اونجا کشاورزی میکردن، گندم میکاشتن، خونه های روستایی بوده، یا حتی تو برکه هایی که آدم ها برای هزاران سال اونجا شنا میکردن و ماهی میگرفتن. به ساعت صفر 5 گنج بزرگ فلات ایران خوش آمدید. خاکبرداری با بیل‌های مکانیکی در حین عملیات عمرانی در منطقه جوبجی رام هرمز باعث کشف گنجینه بی‌نظیری شد. کشف یک آرامگاه که متعلق بود به شاهبانوهای ایلامی. یه آرامگاه ایلام نو، 2 تابوت فلزی، تابوتایی که در تمام ایران و بین النهرین 8 تا حالا پیدا شده. در این آرامگاه 2 تابوت مفرقی با رأس‌های هلالی پیدا شد. بر پایه مطالعات انسانشناسی بقایای استخوان‌های انسانی درون تابوت‌ها به 2 زن تعلق داشت، به 2 زن بسیار ثروتمند. حالا این 2 تابوت که میگم 2 تابوت خیلی شاخص، یه نوعیه که ما بهش میگیم به اصطلاح به شکل یو یا نعلی شکل اگر بگیم، 2 زن توی اینا دفن شده بودن. اسمهای زنونه روی جواهراتشون پیدا کردیم. برای یه خاندان ایلامی داریم که انقدر ثروت دارن که فقط با 2 زن این همه جواهرات گذاشتن. یکی از این 2 بانو کمتر از 17 سال عمر داشته و در تابوت شرقی قرار گرفته بوده و بانوی دیگه بین 30 تا 35 سال و در تابوت غربی مدفون بوده. به احتمال زیاد این 2 بانوی ثروتمند یا شاهزادگان ایلامی بودند یا ملکه های ایلام در اون روزگار، چرا که به همراه این 2 حلقه زرینی وجود داشت که بر پایه مطالعات زبان شناسی و نوشته‌ای که به خط میخی و زبان ایلامی در مقبرشون قرار گرفته به نامی اشاره میکنه که اون نام هست شوتور نهونتا پسر اینددت و 2 اسم زنانه هم در متعلقات درون اون آرامگاه قرار داشته. برنگین مرکزی عقیق پشت یک دستبند طلایی بسیار زیبا
نام زنانه‌ای هست، آنی نوما. و اسم یکی دیگه از اون زنان هست لعرنه. گورنهاده های هنری و ارزشمندی که در این آرامگاه ها قرار داشته شامل زیورهای زرین به شکل دسته خنجر، حلقه، بازوبند، دستبند، علنگو، گل سینه، انواع پولک و دکمه لباس، مهره، آویز، گوشواره، موبند، گردنبند و حلقه انگشتره و همینطور ظروفی از جنس نقره و مفرق، به ویژه ظروف آیینی با پیکر یک زن ایزدبانو با دم ماهی و آتشدانی با پایه‌هایی به شکل گوساله و اسب و دسته‌ای به شکل تندیس یک زن از جنس مفرق. بجز همه این موارد، انواع مهره‌های سنگی و ظروف سفالی، برخی آثار ساخته شده از آهن مثل تیغه خنجر و چند اثر از غیر طبیعی و در کمال ناباوری آثاری ساخته شده از عاج و شاخ حیواناتی که در منطقه ایلام زندگی نمی کردن هم به دست اومده و این نشون میده که ایلامیان در اون روزگار از طریق خلیج فارس با شرق و غرب عالم در ارتباط بودند. اگه دوست دارید اطلاعات بیشتری راجع به این گنجینه شگفت‌انگیز پیدا کنید، میتونید ویدیوی دیگه کانال ما رو که خیلی مفصل به جوبجی پرداخته تماشا کنید. من لینک این ویدیو رو اینجا قرار میدم. به جز این مواردی که گفتم، در این آرامگاه ها یک مهر سوسکی شکل از جنس بدل چینی سفید با نقش کنده انسانی هم وجود داره که یک نقش کاملا انتزاعیه. یکی از این حلقه های قدرتی که در داخل این تابوت ها بود بسیار بسیار ارزشمنده و وزن زیادی هم داره و از طلای مرغوب باستانی ساخته شده. اما نکته جالبش اینه که این حلقه شبیه یک حلقه قدرت دیگه است که درست 25 سال قبل از به دست اومدن این آرامگاه در منطقه خوزستان پیدا شد. به نظرتون چرا 70% از کسایی که ویدیوهای کانال ما رو تماشا میکنن ساعت صفر رو سابسکرایب نمیکنن؟ نمیدونم، لابد این هم یه رازه. اگر به این ویدیوها علاقه مندید لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید. ممنون. همه ما داستان‌های زیادی شنیدیم از اینکه یه سری آدم با فلزیاب طلا پیدا کردن، یا بابا بزرگشون بهشون نقشه گنج داده، یا پسرعموشون یا پسرخاله پسرداییشون تو دهات یه قبر یا از قبل میشناخته و آره خلاصه. اما اینجا میخوام از یک ماجرا براتون بگم، از یک ماجرای باور نکردنی. در واقع نقش اول این ماجرای ما یک بز کوهی وحشیه. این کل قصه ما در واقع کسی بود که بزرگترین گنجینه‌ای که تا به امروز در ایران کشف شده به واسطه این جناب بز کشف شده و البته باید بگم متاسفانه غارت شد. داستان غار کلماکره در استان لرستان از ابتدا تا انتها پر از رمز و رازه. روایت‌های مختلفی هم دربارش وجود داره. قصه این غار و گنج داخلش برمیگرده به حدود 2 تا 3 هزار سال پیش. برخی در ابتدا اعتقاد داشتند که گنجینه کلماکره و این غار مدفن ثروت پادشاهان ساسانی بوده و یکی از مهمترین خزائن حکومت‌های ایران باستان مثل هخامنشیان یا ساسانیان در این غار نگهداری می شده. عده دیگه این غار رو مربوط می دونستن به دوران ایلامیان و ما قبل هخامنشیان و می گفتن که این گنجینه میراث یا هدایای پادشاهان متعدده. البته ما امروز کاملا میدونیم که این گنج بزرگ برای چه دورانی بوده و در ادامه هم بهش میپردازیم. اما اول بیایید ببینیم سرنوشت این گنج وقتی بین مردم خبر پیدا شدنش چرخید چی بود.
در ظرف چند هفته مردمان محلی با تجهیزات کوهنوردی و با گونی‌های فراوون به غار حمله کردند. هرچی بود و نبود رو غارت کردند. شنیده ها حاکی از اینه که وقتی چند بار گشت سازمان میراث فرهنگی و تیم باستانشناسی به همراه پلیس و کمیته و نیروهای نظامی خواستن به محل کوه نزدیک بشن و مداخله کنن، کار به درگیری مسلحانه کشید و مردم محلی به سمت نیروها تیراندازی کردند. یکی از شاهدان نقل میکنه وقتی یکی از روستایی‌ها گونی که با خود آورده بود رو پر از ظروف طلا و نقره کرده بود و اون گونی دیگه جا نداشت، با پا روی اون گونی پر از ظرف‌های چند هزار ساله میره و تا میتونه با پا به این ظرف‌ها ضربه میزنه تا اندک جایی باز بشه، تا چند تیکه بیشتر بتونه با خودش بیرون ببره. شگفت‌انگیز، تلخ و باور نکردنیه. ما در یکی از ویدیوهامون در کانال ساعت صفر قصه کامل گنجینه کلماکره، اینکه متعلق به چه دورانی بوده، اینکه چرا در کنار این گنج اسکلت 4 سرباز کشف شده، اینکه چه سرنوشتی پیدا کرده و اینکه اگر تمام گنجینه غارت شده چطور ما امروز ازش اطلاع داریم و چرا برخی از آثار این گنجینه در اختیار موزه ملی ماست، کامل صحبت کردیم. حتما دعوت میکنم ازتون این ویدیو هم تماشا کنید. وقتی برخی از اشیاء گنجینه کلماکره به دست کارشناسان افتاد، بعد از کش و قوس‌های فراوان باعث حیرت اونها شد، چرا که میزان آثار، کیفیتشون، حجم و اندازه گنجینه باعث شد که اون رو همتراز با گنج توتانخامون فرعون بزرگ مصر قرار بدن و به همین دلیل برخی در اوایل به گنجینه کلماکره میگفتن گنج فرعون لرستان. ساخت سدی بر روی رودخونه مارون در منطقه ارجان بهبهان یا آرامگاه پیدا شد مربوط به دوره ایلامی. این آرامگاه یک تابوت بزرگ از جنس برنز داخلش بود که شکل اون تابوت شبیه یک وان حموم بود و آلات و ادوات تدفین عجیب و غریبی هم درون تابوت و هم بیرون تابوت روی زمین آرامگاه پیدا شد. این اشیا عبارت بودند از یک حلقه طلایی، حدوداً 100 دکمه طلا، یک خنجر، یک عصای نقره‌ای سلطنتی، یک ساغر برنزی، 10 ظرف استوانه‌ای شکل و یک سینی بزرگ یا یک جام برنزی 3000 ساله. نکته جالبتر اما بقایای یک شخصی بود که داخل اون تابوت قرار گرفته بود و در کمال ناباوری و در جزو نادر دفعات در تاریخ باستانشناسی ایران قسمت‌هایی از پارچه لباس این شخص که درون تابوت بود هم سالم بوده. این تصاویر رو ببینید. اینها تکه‌های پارچه‌های 3000 سال پیش از جنس کتان که هم گلدوزی شده و هم به خوبی رنگ شده.
اما جالبترین چیزی که از درون اون آرامگاه بیرون اومد یک جام فلزی شبیه یک سینی بزرگ عمیق بود. اون شخصی که برای اولین بار از زیر خاک این جام رو بیرون آورد در خاطراتش نوشته من نمیدونستم این میتونه چیز با ارزشی باشه، چرا که هم بسیار خاک گرفته بود و همین که در نظرم بیشتر شبیه یک استانبولی بنایی بود که توش گچ درست میکردن. اما شما این تصویر رو ببینید، این تصویر اسکن لیزری همون سینیه. به این نقوش توجه کنید، باور نکردنیه. در 3000 سال پیش شخصی که درون اون تابوت خوابیده پادشاهی بوده به اسم کیدین هوتران، یکی از پادشاهان دوران میانه ایلام. در این تصویر او قصه یکی از فستیوال هایی رو که در دوران حکومتش برگزار کرده تعریف میکنه. فستیوالی ورزشی، فرهنگی، آیینی، همراه با صحنه‌ای از شکار و مسابقه. باورتون نمیشه، واقعا باور کردنی نیست. اما از همه اینا برای من جالبتر این بخش تصویره، تصویر نوازندگانی که در یک مجلس بزم شاهی در حال نواختن موسیقی هستند. به این نوازنده‌ای که سازی شبیه چنگ دستشه نگاه کنید. احتمالاً اون یک زنه و برخلاف چیزی که همه ما فکر میکنیم که ساز چنگ یک ساز غربی اروپاییه، این تصویر قدیمی ترین سند و کهن‌ترین دلیل برای اثبات این که چنگ یا بربط ساز کاملا شرقی و متعلق به ایرانه. این موسیقی که دارید الان میشنوید هم باورتون نمیشه اما با همون ساز نواخته شده، چرا که یکی از هنرمندان زن ایرانی با بازسازی سازی که در این تصاویر دیده شده اون ساز رو نواخته و شما الان دارید صدای اون ساز رو میشنوید. دعوت میکنم حتما ویدیوی جام ارجان یا جام آریاگان که در کانال ساعت صفر منتشر شده است رو تماشا کنید. من لینکش رو اینجا قرار میدم. باز هم یک عملیات حفاری و باز پیدا شدن یک سایت باستانشناسی. در میانه عملیات حفاری خط لوله گاز از دامغان به شهرستان نکا در استان مازندران در سال 88 شواهدی از یک گور باستانی در یک محوطه کارگاهی به چشم مهندسین اومد و اونها بلافاصله به مسئولین مربوطه اطلاع دادند. باستانشناسان و کارشناسان میراث فرهنگی و گردشگری و همینطور دانشمندان باستانشناسی بعد از اطلاع از این موضوع وارد اون سایت شدن و عملیات حفاری باستانشناسی رو در اون منطقه آغاز کردن. وستمین روستایی از توابع بخش چهاردانگه در 85 کیلومتری مرکز استان. اینجا سایت کاوش‌های باستانشناسی وستمین و کشف 17 گوردخمه که حکایت از تاریخی 2000 ساله در این منطقه داره. سایت وستمین مربوط به دوره اشکانیان و شامل یک قلعه، محوطه استقراری و گورستان میباشه. خبر این موضوع به سرعت در جامعه محلی در روستاها و شهرهای اطراف پیچید که یه قبرستون قدیمی پیدا شده، قبرستون گبرا، و این باعث شد که کار کارشناسا به نوعی مختل بشه، چرا که از ترس هجوم مردم و غارت آنچه که بود و نبود باید راهکاری پیدا می‌کردن. راهکارشون این بود که بیان همه تابلوهای راهنما در جاده‌ها و خیابان‌ها که اسم روستا و نشونی منطقه رو به مردم معرفی میکرد از تو زمین در بیارن و با آرامش کارشون رو ادامه بدن تا مردم غیر محلی و حتی مردمان محلی اون منطقه و روستا رو پیدا نکنن. باستانشناسان در کاوش‌های خود قدمت اون محوطه باستانی رو 5000 سال تخمین زدن. جالب اینه که در اون محوطه باستانی یه دونه گور نبوده، بلکه یک گورستان وسیع شناسایی شد و از نحوه دفن و آیین‌های دفن مردگان مشخص شده بود که اون بخش از گورستان متعلق بوده به دوره اشکانیان. محوطه وستمین نخستین محوطه اشکانی در استان مازندران بود که به طور دقیق مورد کاوش باستانشناسی قرار گرفت.
اون چه که گورستان این محوطه رو از سایر سایت‌های مکشوفه در دوره اشکانی متمایز میکنه گوردخمه‌های خانوادگیه که از نظر معماری بسیار منحصر به فرده. تدفین‌ها در داخل دخمه‌ها به شکل دست جمعی صورت گرفته. تعداد افرادی که درون اون دخمه‌های خانوادگی دفن شدن از 1 تا 5 نفر متفاوت بودن و شیوه تدفین اونها عمدتاً چنباته‌ای بوده. برخی از پژوهشگرا مهرهای اشکانی رو به دوره سلوکی و برخی دیگه اونها رو به دوره ساسانی نسبت میدن. جنس مهرها و مهرهای انگشتری وستمین بسیار متنوع، از جنس سنگ عقیق، نقره، آهن، مفرق و حتی عاج فیله و نقوش متفاوتی هم داره. نقوش انسانی، حیوانی، گیاهی، گاه هندسی و گاه انتزاعی. چیزی که مشخصه اشکانیان این زیورالات رو به عنوان هدیه به فرد متوفا میبخشیدن و در زمان هدیه دادن جنسیت خیلی براشون ملاک نبوده، چرا که علاوه بر زنان مردان هم تعدادی از این زیورالات رو در کنار خودشون دارن. همونطور که ما میدونیم اشکانیان یک طایفه از سکاهای آریایی بودن که از دیرباز در منطقه شمال شرقی ایران ساکن بودن و بعد از اینکه امپراتوری عظیم هخامنشی به دست مقدونیان نابود شد و ایران و سرزمین‌های بیشمارش به دست مقدونیان افتاد، در فاصله 200 ساله اشکانیان تونستن دشمن مقدونی رو از سرزمین‌های اشغال شده بیرون کنن و یک پادشاهی مقتدر رو در فلات ایران برپا کنن، پادشاهی که آوازه جنگ‌هاشون تا روم و یونان هم پیچید و با قدرت‌های بزرگ اون زمان در واقع سرشاخ بودن. عمده پژوهشگران معتقدند که برخلاف شاهان هخامنشی که برخی از اونها به شدت به دین زرتشت پایبند بودند، پادشاهان اشکانی دست کم برخی از اونها باورمند بودند به آیین کهن آریایی ها، یعنی آیین مهر، آیینی که در اون قربانی کردن حیواناتی مثل اسب و قرار گرفتن مردگان به صورت چنباته‌ای در خمره هایی در هنگام وفات از مهمترین مناسک آیینیشون بوده. الان میام در حدود 55 سال پیش در محدوده فعلی پارک قیطریه در هنگام ساخت و ساز از اعماق خاک گنجینه بی‌نظیری به دست اومد. تو یک محدوده از باغ‌های قیطریه اون زمان کشف اسکلت‌ها و سفال‌های خاکستری مرزهای تاریخ گذاری شهر تهران رو جابجا کرد و قدمت تهران رو که در اون زمان تصور میشد شاید نزدیک به 1000 تا 1500 سال باشه چندین برابر بیشتر کرد، چرا که ناگهان 350 گور سر از زمین بیرون آوردند و این گورها متعلق بودند به عصر آهن. این کشف باعث شد که هیجان و آتش جامعه باستانشناسی ایران و سایر نقاط دنیا برای دونستن بیشتر در مورد این جامعه تمدنی که نزدیک به 4000 سال به طور مداوم در تپه‌های قیطریه ساکن بودند بیشتر بشه. اما به دلایلی کاوش‌ها در همون پیش از انقلاب متوقف شد. آثار بسیاری از تمدن قیطریه به دست اومد.
در تپه قیطریه که قدمتش حداقل برمیگرده به هزاره اول و دوم پیش از میلاد، آنچه که در تپه قیطریه به دست اومد بسیار بی‌نظیر بود، نه تنها در حوزه تمدنی تهران، دشت کرج و قزوین، بلکه در تمام ایران. به خاطر اینکه آثار به دست اومده ثابت می‌کرد که احتمالاً تمدن قیطریه با تمدن چشم علی، با تمدن تپه سیلک و با تپه حصار دامغان هم در ارتباط بوده. اینو از کجا میتونیم بدونیم؟ به خاطر تکنولوژی و فرمولوژی سفالهایی که در این تمدن‌های به ظاهر جدا از هم پیدا شده. از قیطریه 2500 ظرف سفالی، مفرقی و چوبی و همینطور 250 گور تاریخی به دست اومده. به عقیده کارشناسان این میزان از آثار باستانی نشانه دو چیزه: یک، گستره تمدنی نزدیک به 5 تا 7000 سال در این محدوده، و نکته دوم، حدسیاتی درباره باورها و آیین‌های این مردمه که در ادامه بهش میپردازیم. باستانشناسان در محدوده ضلع شرقی بوستان قیطریه نشون دادن که ساکنان 3000 سال پیش تهران از اختلاف سطح صخره‌های طبیعی تپه قیطریه برای برپا کردن خیمه و خرگاه و ساخت کومه یا خونه‌های اولیه با کمک چوب و برگ درختان استفاده می‌کردند و از استخوان‌های به دست اومده رژیم غذاییشون هم مشخص شده. در رژیم غذایی اونها بز، گوسفند، گاو و انواع پرندگان اهلی و وحشی جایگاه خودشو داشته و اگر دوست دارید درباره این تمدن بیشتر بدونید، ما یک ویدیوی مفصل هم درباره قیطریه ساختیم، ما لینکشو اینجا قرار میدیم، در توضیحات اپیزودم هست. ولی اگه بخوام خیلی سریع براتون بگم، برخی از لوازم یافت شده در این گورهای تاریخی بیانگر سبک زندگی و حتی کشت و کار ساکنان تهران باستان بود. به عنوان مثال در گورهای باستانی تپه قیطریه ظروفی سفالی یافت شد که در برابر حرارت بسیار مقاوم بودند. این ظروف دهانه‌های کوچکی داشتند که از سرد شدن غذا جلوگیری می‌کرد و روی بدنه اونها هم شاخه زیتون نقش بسته بود. شاخه زیتون نشون دهنده اینه که احتمالاً ساکنین 2 تا 3 هزار سال پیش در این محدوده زیتون می‌کاشتن و ما می‌دونیم الان وقتی شما مقداری به سمت شمال حرکت کنید و از محدوده تهران خارج بشید و کافیه به منجیل برسید، اونجا باغ‌های بزرگ زیتون رو میتونید ببینید. شاید در اون روزگار آب و هوای تهران برای کاشت زیتون مناسب بوده. همه اون 2500-600 ظرف باستانی در گورها به دست اومد. به عقیده کارشناسان دفن کردن لوازم زندگی در کنار مردگان به معنای اعتقاد اونها به دنیای پس از مرگ، لوازمی که هر کدوم بر اساس مؤلفه های چون سن، جنسیت و طبقه اجتماعی مردگان در کنار اونها دفن می شدن تا در روز رستاخیز دوباره مورد استفاده قرار بگیرن. برخی از کارشناسان معتقدند که این گروه از انسانهای ساکن در ارتفاعات تهران باید متعلق باشند به دسته‌هایی از آریایی‌های باستانی. چرا؟ به خاطر اینکه در مدل دفن و آیین دفن مردگانشون نشانه‌هایی می‌بینیم از باور به آیین‌های کهن آریایی، یعنی آیین مهر. خب تا اینجا با هم 5 تا از بزرگترین گنجینه‌هایی که به شکل اتفاقی به دست اومد رو بررسی کردیم. همه ما میدونیم که عمر مدنیت در سرزمین ایران، حداقل اگر شهر سوخته و تمدن جیرفت رو ملاک قرار بدیم، بیش از 7000 ساله. اما ظهور مدرنیته در سرزمین ما متاسفانه عمرش به 200 سال هم نمیرسه و هنوز خیلی از مناطق ما حداقل‌های توسعه رو تجربه نکرده. خدا میدونه وقتی این کشور به اون چیزی که لیاقتش رو داره در حد اقلی به توسعه یافتگی نزدیک بشه
چقدر از این گنجینه ها و چقدر از این سرمایه های فرهنگی که متعلق به مردم ایران از دیرباز تا آینده است از زیر خاک بیرون میاد. لطفاً برامون تو کامنت ها بنویسید شما آیا موردی رو سراغ دارید در منطقه خودتون، در روستای خودتون، و یا اگر نکته‌ای رو ما از قلم انداختیم که ارزش پرداختن بهش رو داره توی کامنت ها بنویسید. ما حتما در موردش تحقیق میکنیم و برای شما ویدیو میسازیم. ممنون که ما رو تماشا کردید.